چی است؟ جولی میگم. فهم میشه والا نمیدونم. نمیشه. این شش نفر. تو با جولی میگی شو میشه. جولی خیلی فهم میشه. آلمان فرم جولی را تلا کی میکنه؟ دو تاش هم رفتار. یک کمی پسری که میشه تو بمونم زنه تو میبینم سارا. آنها دیگه کنار دا. الله میشه باونه زمان. اگر تو بارش نکنی. چه باید؟ خانه خسرو میره. رای نمیتونه توقع دیگه تو دیگه شو. نه تا اون هنگام تو بخوره تو. ای لا لا نه اونجا خو کرده کنه بگو جزات کدام میره. تو نه خانه کشان بری کنی دیدی؟ خانه کشان بری. او ولی تو بخوره ای کار تو بخوره. چی میگی؟ تو بارش تو نه. دوره چطور میگم جو ما دیگه رو سرک نمیره. استراجا چطور شد؟ زیر پروفایل چی؟ بابا شما که گویا اینا رو وقتی دونه که نام میده باشی. اینه دیگه دادش. کمی یک چند متر بالا را دی چند متر. گویا متر آیا. دیگه خیلی پرنده بیرونی.